So we are in this little village called Dana on our way to Jerash from Wadi Ram, and it's a beautiful old 500 years old village, and I'm just going to show you as we walk through it. کردم در آغوشی تو بودم وی سراسی مقامت هوشی تو بودم سراسی مقامت هوشی تو بودم ها تو شادخت بودی و با شان و شوکت وی غلامی حلقه در گوشی تو بودم غلامی حلقه در گوشی تو بودم شدم غرق خیالت باز دوباره وی بجا صبر و تحمل نیست و چاره بجا صبر و تحمل نیست و چاره ها بدیدم چهره اد را در خیالم وی رخت ماه بود و چشمانت ستاره رخت ماه بود و چشمانت ستاره شدم محوی جمالت در خیالم وی زی سازی عشق بنالم یا ننالم زی سازی عشق بنالم یا ننالم ها نهادم سر به بالش در شبی تار وی تو را در خواب و دیدم خوش به حالم تو را در خواب و دیدم خوش به حالم تو را در خواب و دیدم خوش به حالم So we are at the tomb of a companion of Prophet Muhammad. His name was Haris bin Umar. That's his tomb, and it's next to a mosque. I'll just show you.
पता नहीं इधर ये शुरू में क्या जाते हैं